بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا قصابخانه روشن است. دوشنبه 12 اسفند 98. این امواجی که از صبح انجام شده کارشون، ولی متاسفانه حجم اموات خیلی زیاد هست و هرچه انجام میشه ولی تموم نمیشه. اینا همه کرونا هستن که باید شسته بشن. اینا هم همینجور، اینا همه متاسفانه چند روزه وضعیت خیلی وضعیت اسفبار و